ببینید مفتی عالمه، مقلد جاهله، رجوع جاهل به عالمه، مثل رجوع مریض به پزشک. اگر مریض رجوع به پزشک کرد، پزشک دارویی داد، این مریض یقین داره این دارو اشتباهه، خب حتما استفاده نمیکنه. وقتی قول این پزشک هم حجت نیست براش. اما اگه ظن پیدا میکنه، ظن شخصی که این اشتباه، نه، ظن مقلد به اشتباه بودن نظر مجتهد، النظر لا یغنی من الحق شیئا.